برادرت کجاست؟ توی راه برگشت یه گوز گیر آورد، رفت ببینه میتونه پیداش کنه یا نه. پسر خوبیه. شما دوتا باید با هم بمونید. نمیخوام راجع به این موضوع حرف بزنم. ببین آنا، من نباید از من بترسی. چیز دیگه پیدا کردی؟ آره، بذارش کنار بقیه. متاسفم هیچ وقت شما دوتا رو نشد ببرم اقیانوس رو ببینید. تقصیر تو نیست. جلوی آرزوهامو نگیر. هدف آرزو چیه وقتی هیچ وقت اتفاق نمیافته؟ آنا، اگه امید نداشته باشی زندگی بی‌معنی میشه. دیوید نباید تا این موقع بیرون بمونه. مطمئنم زود میاد خونه. دلیلی وجود نداره وانمود کنی اتفاقی نیفتاده. نمیدونی آینده چی میشه، ممکنه همه چی. میخوام تو و برادرت آدمایی رو پیدا کنید که ارزش زندگی رو داشته باشن و شایدم به دریا رسیدین. بندرگاه فقط یه افسانه است مامان. شاید. دوست دارم فردا منو ببری تا طلوع خورشیدو ببینم. خودت میدونی که نمیتونم. عزیزم من تغییر نمی کنم. دارم میمیرم.
من بیمار نیستم. چی میخوای؟ همونی که تو میخوای، آب تمیز یا شایدم گرفتن یه ماهی. انتظار دیدنتو نداشتم. پس چرا اومدی دنبالم؟ آدم ها باید با هم باشن. توفنگتو بنداز اون بار فنس. نمیتونم این کارو بکنم. بنداز وگرنه به چلیک میکنم. اسلحه دیگه ای داری؟ هفتیر؟ چاقو؟ اسم من پیتره. منم آنا. از دیدنت خوشوقتم آنا. خب بعدش با کسی هم این اطراف تردد میکنه؟ یه بازرگان این اطراف. خیلی نه. خب تشکیلات خوبی اینجا داری. خونه است. اونجا لوازم آهنگری دیدم. کسی داری که ازش استفاده کنه؟ کل خانوادم فلزکار بودن. عالیه. خب هوا تاریک شده، فکر کنم باید منتظر بقیه باشی. درسته. پس تو یه معتقدی ها؟ مامانم انجیلو به هم داد. بهترین هدیه رو گرفتی. من عضو یه گروه از آدم ها هستم. میدونی آدم های خوب. فاصله زیادی از اینجا داریم. ولی جای خوبیه. یه دریاچه کوچولو اونجا داریم. آب تازه، غذا. داریم یه زندگی میسازیم. مامانم یه چیزایی راجبه یه زیستگاه اونجاها به هم میگفت. میگفت؟ همشون مردن؟ من متاسفم. فهمیدم چرا دروغ گفتی. مادرت آدم باهوشی به نظر میاد. اون بهترین بود. بعضی وقتها آدم های خوب میمیرن و بعدا زنده میمونن. دیر وقته. باید استراحت کنی. تا روستای من راه طولانیه. کی بهت گفته من باهات میام؟ خب انتخاب با خودته. اما ما به یه آهنگر نیاز داریم. پیش ما هم جات امتره. من میتونم از خودم مراقبت کنم. شک ندارم همینطوره. ولی هیچ کس نباید تنها باشه. اشکال نداره اینجا بخوابم؟ ترجیح میدم بیرون فنس بخوابی. خیلی راحت به کسی اعتماد نمی کنی نه؟ اعتماد به دست آوردنیه. برای حق با توه. به پیشنهادم فکر کن. چند سالته؟ 19. پس هیچ وقت چیز متفاوتی ندیدی؟ مادرتو همین نزدیکی ها دفن کردی؟ آره.
بالای اون تپه. همیشه منظره رو دوست داشت. اگه به نظرت مناسب باشه من دوست دارم کمی باهاش حرف بزنم. اون قطعا خوشش میاد. خدایا این دو نفر رو بیامرز، از روحشون مراقبت کن و تا روزی که ما بهشون ملحق بشیم در پناه رحمت خودت قرار بده. آمین. آمین. خیلی سعی کردم این کارو بکنم ولی کلمه‌ای براش پیدا نکردم. خوشبختی اونا همین لحظه است که براشون دعا میکنیم. اون مال برادرم بود. آدمای زنده بیشتر از مرده بهش احتیاج دارن. مال تو؟ پر نگهش داشتی؟ دارم بهت اعتماد میکنم. خب یه چند روزی اون یال کوه دنبال میکنم. باشه، ممنونم. خواهی یکم بهت کمک کنم؟ نه ممنون. به نظر میاد نصف کلبتو با خودت آوردی. اگه میتونستم بیشترم میآوردم. متنفرم از اینکه کتابای مامانمو ول کردم. نگران نباشه، چند تایی تو روستا داریم. واقعا کار خوبی کردی که خانوادتو اونجا دفن کردی. خیلی‌ها دیگه این کارو نمیکنن. نتونستم جسد دیویدو پیدا کنم. خدا از روحشون مراقبت میکنه. بخواب هلیزو.
تا حالا اینقدر نزدیکی یکیشون نبودم. حتی اون تغییر کرده که برادرمو کشت. تغییر نکردم. پس چی هستن؟ آدمن. ما بهشون میگیم دیوونه. عجیب این طرفا پیداشون شده. پس تظاهر میکنن؟ اونا افسانه تغییر رو میپرستن. مطمئنم اگه میتونستن خودشون هم آلوده میکردن. خیلی خوب حرکت کنیم. چیزی از دنیای قدیم یادته؟ بچه بودم. 8-9 سالم بود. فقط یه چیزای مبهم یادمه. نمیدونم درستن یا فقط افکاری هن که خودم ساختم. پدر مادر من استاد دانشگاه بودن. اونا اومدن اینجا تا در مورد بقا مطالعه کنن. اون موقع مادرم برادرم رو باردار بود. اون میخواسته این کارو به روش سنتی انجام بده. دوستاش فکر میکردن یه تختش کمه. سر پدرت چی اومد؟ برادرم رو بزرگ کردن، منم به دنیا آوردن. ولی بابا مریض شد. وقتی داشت میرفت شهر من فقط یه بچه بودم. مامان میگفتش که اون تبدیل به یادمی شده که دیگه خودش نیست. یه مرد وحشی. مادرم به خاطر ما کشتش. پدر و مادر من من آوردن تو این جنگل تا زنده بمونم، ولی کل شق بودم. سن حقشون رو پس بگیرم. خب منو اینجا پیش پدر بزرگم گذاشتن و هیچ وقت بر نگشتن. تا اون موقع بیماری تحت کنترل بود. هیولا کشته شده، ولی مردم همه خودشون هیولا شدن. به نظرت دیوونه ها اونا رو کشتن؟ یا این یا شایدم فکر کردم بدون یه بچه دست و پاگیر راحت ترم. هیچ وقت اینطوری فکر نکن. دیوونه ها؟ نه، روش اونا نیست. یه گروه دیگه که از اونا دیوونه ترن. میتونی راه بری؟ آره آره.
me some help, please. میرم یه نگاهی به اطراف بندازم ببینم چی دیگه میتونم پیدا کنم. خیلی دور نشو آنا. کجا داری میری؟ وقتی بیدار شدم نبودی، فکر کردم بیا یه چیزی پیدا کردم. امروز صبح دود دیدم. یکی از اوناست؟ دیوونا؟ نه، فقط یه پیر مرده. باید بریم اون پایین؟ معلوم نیست بشه بهش اعتماد کرد، اون تله رو گذاشته بود. مگه نگفتی آدم ها باید پیش هم باشن؟ آره، آدم های خوب. به مسیرمون برمیگردیم و وسایلمون رو برمیداریم. هی، این بالا، ما مریض نیستیم. بیا این پایین. تعجب کردم خواستین خودتون رو نشون بدین. میدونستی ما کجا بودیم؟ روشن کردن آتیش توی روز خیلی هم هوشمندانه نبود، مگر این که بخوای پیدا بشی. همین خوبه که همتون تصمیم گرفتید کار بدی نکنین، وگرنه یه گلوله خیلی زود میخوره بین چشماتون. خوشحالم این کارو نکردی. آفرین پسر. حالا شما دو نفر چرا اسلحه هاتونو نمیندازین زمین تا با هم گفتگو کنیم؟ خوبه. خانم کوچولو، چاقوت. بندازش. ببخشید به خاطر این نمایش کوچولو. هیچ وقت نمیتونی خیلی مراقب خودت باشی. نه، نمیتونی. بشینی. بیاین جلوتر. زودتر. تو این بخش چه کار میکنی؟ داریم برمیگردیم پیش مردمم. مردم تو چه مردمی هستن؟ یه جامعه هست که ما بخشی از اونیم. جامعه؟
خیلی هم با جامعه همخون نیستا. منظورت رفقای مذهبی کنار رودخونه است؟ درسته. و اگه بخواین میتونیم بهمون ملحق شین. فکر کنم اول باید از مردت بپرسی قبل از اینکه دعوتنامه بدی. اون مرد من نیست. ببینم خودت خواستی باش هم سفر بشی؟ معلومه که همینطوره. از تو نپرسیدم پسر، خودش زبون داره. تصمیم خودم بود. ما یه چند تا برخورد با جامعه تو داشتیم. جالبه، ولی من به جا نمیارمتون. خب مال خیلی وقت پیشه. بیشتر با جودیت سر و کار داشتیم، بعضی وقت هم با زک. ما فقط همین دو نفر که میبینی نبودیم. نه نبودیم. ما فقط میخواستیم از اینجا رد شیم. میبینی همین مشکل همینجاست که از ما اجازه نگرفتی. خب الان دارم اجازه میگیرم. اجازه میدیم، ولی عوارضش کوله پشتیاتونه. به نظر میمد که ابزارهای مناسبی دارید و اون چادر برزنتیتون. خیلی خوب. خب حل دیگه. ولی این دختره چی؟ من چی؟ خب میدونی جامعه خیلی از اینا رو از ما گرفته. خیلی هاشون. خیلی چیزا هست که باید پسشون بگیریم الان. و این که از رو جسدم برد چی؟ انجام دادنش کار سختی نیست. میتونه کلو باشی و نگه داری، ولی اون با من میاد. جوری حرف میزنی انگار که تو حق انتخاب. چرا نذاریم دختره انتخاب کنه؟ اون خودش تصمیم میگیره، یادته که؟ درسته پسر. ادبمون کجا رفته؟ خب چی میگی خانم کوچولو؟ میخوای با ما بمونی؟ میمونم اگه قول بدی آسیبی به پیتر نمیرسه. باعث افتخاره پیتر، تو آزادی که بری. اوه نه، شاتگانتو نگه میدارم. رابیوف زود باش، از اینجا به بعد دیگه دیوونه نیاز نداریم. خواهش میکنم بهش آسیب نزن. ای عوضی، منو میکشتم. خدا میدونه چه اتفاقی برات میافتاد. اگه از اول به حرفم گوش میدادی هیچ کدوم از این اتفاقا نمیافتاد. سعی کردم کاری که درسته رو انجام بدم. من کسی هم که تصمیم میگیرم کی به جامعه ملحق بشه، نه تو، نه تو. خیلی خوب، میبخشمت. زود باش بریم. من فقط به فکر سلامتی تو هستم. باشه؟ خیلی خوب. هنوزم به فکر دنیای دیگه هستی؟ تو حالا اقیانوسو دیدی؟ وقتی که بچه بودم، قبل از این قضایا. اقیانوسوی خونم معنی امنیت میداد. یه بار یه مرد رو دیدم که ادعا میکرد از بهشت اومده.
واقعا؟ فکر میکردم این چیزیه که مامانم از خودش ساخته. فکر نمیکنم ساختگی باشه. یه افسانه قدیمی از دوره تغییره. یه جایی ظاهراً آری از بیماری. تا حالا به پیدا کردنش فکر کردی؟ بیشتر وقتا. چی جلوتو میگیره؟ زندگی. آدمایی که الان باهاشون هستم. فکر میکنم صدای من بهشون کمک میکنه. کارت اونجا چیه؟ تو روستامون واعظ هستم. اومدم اینجا تا آدم های لایق و برای پیوستن به گروهمون انتخاب کنم. پس به خاطر همین اومدی دنبال من؟ ممکنه واقعی باشه، ولی هنوز فقط یه مکانه. مردم چیزای خاص درست میکنن. امشب باید زیر ستاره ها بخوابیم. ارائه شده توسط وبسایت فیلم تو مووی. نه نه نه، نیازی به این کارا نیست. پیتر. اوه مای گاد. واتس هپند تو یو؟ آم فاین. از دیدنت خوشحالم جودیت. اینه دوست من آناست. بعدا برای خوش آمدگویی وقت داریم. نباید توقف کنیم. زک میخواد سری ببینتت. اتفاقی افتاده؟ میذارم اون بهت بگه. بیا. داغون شدی؟ آره، ولی اونا داغون‌ترن. قانونو که میدونی، سلاح و کوله پشتی و قبل از ورود تحویل بدین. خدای من، توی عمرم از اینا ندیدم. درست حرف بزن بین. کجا پیداش کردی؟ تو جنگل به دو نفر برخورد کردیم که براشون گرون تموم شد. فکر میکنی بعد از این همه سال یاد گرفتی تنهایی سر کنی؟ میبینم که یکی رو پیدا کردی بهمون ملحق بشه. بهم شک داشتی؟ میدونم کارت درست. اسمم بنه. آنا. خوش وقتم. چاقوتم بده. ترجیح میدم نگهش. اگه میخوای به ما ملحق بشی باید قوانین ما رو رعایت کنی. به خونه خوش اومدی. واقعا داشتیم میترسیدیم برادر. سخت‌تر از چیزی بود که انتظار داشتم. آدمای زیادی بالای کوهستان باقی نموندن. خب به نظرم سفرت به سختیش میارزید. دوستان این آناست. یه معتقد واقعیه. از بیماری جون سالم به در برده. خانواده‌اش چند ماه قبل از بین رفتن. به خاطر همین بهش پیشنهاد کردم بیاد اینجا. خوش اومدی آنا. اسم من زکه، مؤسس سکونتگاه. ممنون که منو پذیرفتین. باید جشن بگیریم، ولی اول یه سری کارها هست که باید بهش رسیدگی کنیم. چه کارایی؟ یه مهمون ناخونده داشتیم. این
کار بزرگ سراست. نه نه نه، اون با منه. فردا به خاطر ورود به گروه بهش خوش آمد میگیم، ولی برای امروز هرچی من میبینم اونم باید ببینه، همونطوری که تو به خاطر زک میبینی. باشه. هی پاشو وایس تا بتونیم ببینیمت. لعنتی روحشو فروخته، نتونستم حرفی ازش بکشم، فقط دائم سود میزنه. کنار آسیاب قدیمی پیداش کردیم. 15 مایل اون طرف تره، باید همونجا ولش میکردی. ولش میکردی؟ اونا به سرزمین ما تجاوز میکنن، وقتش باهاشون بجنگیم. گوش کن، دفاع از اینجا به اندازه کافی سخته. شروع جنگو بیخیال شو، دیوونه ها به اندازه بیمارا بدن. نمیتونی اینو بگی. وقتی یه تغییر کرده رو ببینی میفهمی چی. من توی جنگ بودم، آدمای زیادی رو دیدم که توسط غیر انسان ها تیکه و پاره شدن، فریادشون هنوزم تو گوشمه. تا آخرش روحشون ازشون جدا شد. اونا واقعا نمیمیرن مگه نه؟ به همین دلیل باید یه بار برای همیشه این سرزمین رو پاک کنیم. یه بار برای همیشه این سرزمین رو پاک کنیم. دیوونه ها مرد هستن، میتونن جوابشو بدن. این به نظرت یه مرد میاد؟ خداوند مقرر میکنه. منتظرت بودم برای قضاوت نهایی. همش مال توه؟ خب قدیمی بودن هم مزیت هایی داره. منظور چی بود من با تو هم؟ من حامیه تا تو این روستا هستم، این یه رسمه. پیتر من واقعا ممنونم به خاطر کاری که برام کردی، ولی نمیخوام تصور اشتباهی داشته باشی. تو دقیقا همون دختری هستی که انتظار داشتم باشی. Don't be afraid. به نظرت نگه داشتن اون دیوونه اینجا فکر خوبیه؟ اون محاکمه میشه، فکر نکنم زیاد اینجا بمونه. منظورت چیه؟ اگه بیگناه باشه آزاد میشه، وگر نه باید توان گناهاشو پس بده. تو این دنیا جایی برای گناهکارا نیست. ببین، تو فکر اون نباش، خداوند مقرر میکنه. تو باید استراحت کنی. امشب به افتخار ورود تو جشن مفصلی میگیریم. فکر کنم بد نباشه چند تا نوشیدنی درجه 1 باز کنن. زیاد بد نیست، یکم ترخه ولی خوشت میاد. اگه نخوام بمونم چی؟ خدا تو رو فرا میخونه آنا، این از عهده من و تو خارجه، اونو که مقدر میکنه. باید در مورد زندانی با زکا بن صحبت کنم. تو لازم نیست تو جلسه باشی، بهتره تو اتاق بمونی تا کم کم اعتماد بقیه رو جلب کنی. اسلحه ای که آوردی خیلی خوب بود. موضوع کاملا نظامیه، بعد از جنگ تا حالا کسی اونا رو ندیده. شانس آوردی که جون سالم. ربطی به خوششانسی نداره بین، خدا با همون بود. تعجب نداره اگه بتونیم دیوونه ها رو عقب برونیم. شاید بتونیم قلم رومونم گسترش بدیم. به نظرم زیاد تو کوهستان بودی پیتر، داری مثل زک میشی. شاید به آدمایی مثل اون بیشتر نیاز داریم.
خوب دوروبرتو نگاه کن. این آدم ها به ما اعتماد کردن که ازشون محافظت کنیم. تو نگران محافظت از مایی؟ من نگران عظمت الهام بخشیدنم. بسیار خوب دوستان، حالا که همه جمعیم این جلسه رو شروع می کنم. تمام تصمیمات لازم الاجراست. تابع تصمیماتی. پیتر، من رأی به مرگ زندانی دادم. بن فکر می کنه باید برش گردونیم پیش دیوانه ها برای حفاظت. همه چیز به تو بستگی داره. من فکر می کنم حضورش اینجا به جامعه آسیب می زنه. درست فکر میکنی پیتر. میتونیم یه گروه کوچیکو واسه تماس بفرستیم پیششون. اگه حرفم کنی... تمام نشده. فردا اونو بدون محاکمه کامل اعدام میکنیم. انتخاب درستی کردی پیتر. پیتر ازم خواست ببرمت به جشن. موبی دیک؟ از وقتی بچه بودم اینو نخوندم. یه جور ارث خانوادگی. خب کتاب خوب تنها چیزیه که نیاز داریم. و پیتر کلی کتاب خوب داره، مگه نه؟ تو خیلی شجاعی. تنهایی زنده موندی؟ و الان پیتر رو داری. باید خیلی دوستت داشته باشه که حامید شده. پیتر مهربونه، شکی توش نیست. اون بیرون چه اتفاقی برای مرد افتاد؟ منظور چیه؟ پیتر به هم نمیگه. معمولا همه چیزو به هم میگه. پیتر کاری که فکر میکرد درست رو انجام داد. به نظر میاد تو موافق نیستی. اون مردا تو زکو میشناختن، ولی ازتون خاطره خوبی نداشتن. حرفشونو باور میکنی؟ فقط برای اینکه روشن بشه، اینجا روستای منه و پیتر اول متعلق به اینجاست. یه فرد با ارزش پیدا کردی پیتر. من فقط راهو بهش نشون دادم، اونم ترجیح داد بیاد. میدونی وقتی من پدر بزرگتو دیدم، تو فقط چند سالت بود؟ 12 سالت بود پیتر؟ 13 سال. 13. ولی الان میبینیم که برکت خداوندی در رگهاش جاریه. بدون اون من و جودیت هرگز نمیتونستیم این پناهگاهو بسازیم. این نظر لطف شما رو میرسونم. همیشه فروتنی. دلم میخواد فردا به طرز شایسته‌ای به آنا خوش آمد بگم. آره، وقتی برای تلف کردن نداریم. چی هست؟ فقط یه دعا و غسل تعمید. مادرم وقتی بچه بودم غسل تعمید حتما همینطور بوده. مادرش زن خوب و خدا ترسی بود. آره، و تأثیرشو توی دخترش میبینم. ولی ما آموزه های جدیدی اینجا دنبال میکنیم. یه غسل تعمید دوم روش ماست. این مکان پاکیه. گناه نخستین ممکنه پاک شده باشه، ولی الان نوبت گناه بیماری طاعونه. از هممون پاک شده. خواست خداونده. من سلامتی را به تو برگرداندم و خدا گفت زخمهایت را التیام خواهم داد. چون آنها تو را بیگانه نامیدند، گفتند اینجا اورشلیم است، کسی نباید در پی او باشد. آمین. آمین. آمین.
آمین. ببخشید. اون یه آتیش نهفته درونش داره. آره. آفرین پیتر. با توجه به کتاب مقدس چجوری باید غسل تعمید دوم انجام بدم؟ انجیل یه کتاب مقدسه ولی منطبق بر خیلی سال پیشه. عهد جدید قدیمیه. توی چند دهه گذشته دنیا خیلی تغییر کرده. ما از آموزه‌های جدیدتر خدا پیروی میکنیم. و کی از طرف خدا حرف میزنه؟ تو؟ یکی باید باشه. این فقط یه مراسم برای خوشامدگوییه. هنوز حق انتخاب دارم. البته. ولی تو دختر باهوشی هستی، انتخابت خداست. چون تنها گزینه دیگه گناهه. چی کار داری میکنی؟ میرم تو اتاقم. کنار فنس دیدمت. باید بدونی یکی اینجا همیشه حواسش بهت هست. با تو چی هستی؟ زندانبان من؟ زبون تیزی داری. حواستو جمع کن. میتونه کار دستت بده. مادرم همیشه اینو به این میگفت. فکر کنم شانس اینکه رو غریبه ها امتحانش کنم و نداشتم. خب الان خیلی فرصت داری. میخوای با هم برگردیم توی جشن؟ نه، خودم میتونم. منم وقتی تازه اومدم دوران سختی داشتم. میخوام بگم اگه مشکلی تو آشنا شدن داری با من این کارو برای همه میکنی؟ نه، فقط یه چهره جدید اطرافم هست. بین، اگه بخوام وسایلمو از اسلحه خونه بگیرم و برم، میتونم باهات حرف بزنم؟ به خاطر خودت ترجیح میدم اینو نخوای. پس من اینجا زندانیم. آروم قدم بردارانا. رفقای اینجا از آدمایی که به مسیر پشت میکنن خوششون نمیاد. من نمیخوام کسی رو برنجونم، فقط میدونم منظوری نداری. فقط میخوام با شرایط اینجا آشنا بشی. بین خودمون میمونه. نگران نباش. به اینجا عادت میکنی. تقریبا همه عادت میکنن.
خوبه که آماده ای. وقتشو بری سر کار. چطور تونستید این همه وسیله رو گیر بیارین؟ خب بیشترشون وقتی اومدیم توی کمپ بودن. بقیهشون رو از توی آشغالا پیدا کردیم. کی اینو ساخته؟ آخرین آهنگرمون. چه اتفاقی براش افتاد؟ اون از مسیر درست خارج شد. الان دفاع اولویت ماست. بهت نیاز دارم که این سلاح‌ها رو به شکل جنگی در بیاری و بدی به بن. بهت میگه چی بیشتر مورد نیازه و تو درستشون میکنی؟ همین؟ خب مردم نیاز به وسایل تعمیر شده دارن. بله. تقریبا زغال سنگ نداریم. از آتیش چوب استفاده کن. تنهاد میذارم. منانا. من سارا هستم. این لورا، اینم مالیا. چه اسمای قشنگی. ببین تو خیلی خوبی. چرا اینو میگی؟ معلوم نیست. پیتر حامی توه. آره اون خیلی با محبته که من آورده اینجا. کاش منم همسن تو بودم، شاید اول منو انتخاب میکرد. منظورت از این حرف چیه؟ برای اینکه حامی داشته باشی باید 15 سالت باشه، ولی من 13 سالمه. پس هیچ کدوم از شما دوباره قصه شدید؟ نه ساده نباش، ما دیگه الان هممون پایکیم. متاسفم من هنوز آداب رسوم شما رو نمیدونم. امیدوارم منم مثل تو یه روز حامی خوب داشته باشم. مطمئنم همینطور میشه. خب بچه های دیگه بریم. اتهامات به این شرح: یک، این مرد آگاهانه وارد سرزمینی شده که ما ادعاشو داریم با قصد دزدی از ما. دو، قبیلش درگیر یورش و قتل و کشتار وحشیانه شهروندان خوب این روستاست. سومین اتهام که اتفاقا دردناکترینشون هم هست اینه که این مرد آگاهانه به خدا پشت کرده و عبادت کافرانه بیماری رو در آغوش کشیده. خب چیزی داری که در مورد این اتهامات بگی؟ قضاوت توسط ارشدها انجام شده. مطابق با قوانین این پناهگاه مجازات این جنایت ها مرگه. این حکم امشب با اولین نور ماه انجام میشه. باشد که خشم آتشین خداوند این بت پرست را از میان ما پاک کنه. آمین. آمین. خب باید به یه سری از کارا برسم، بعدم میبینمت. منو شناختی؟
زن زیبایی مثل تو رو یادم نمیره. پس میتونی حرف بزنی؟ اگه به نفعم باشه. تو رقت انگیزی. دزدی کردی، برادر تاوانتو داد. تظاهر به بیماری؟ گسترش ترس؟ مردم تو به اسم خدا آدم میکشن. این ضعفه. انقدر پشت اون پنهان نشو. من قایم نشدم. اینا مردم من نیستن. من سرنوشتم و خودم انتخاب میکنم. اونم درست میگی. سرنوشت دست خودته. انتخابش کن. رفتن من راه نجاتته. نه. امشب چیزی که لایقته سرت میاد. لایقمه؟ ما خواستیم این روز تا باقی بمونه. به خاطر ما جات امنه. چی داری میگی؟ چرا هیچ تغییر کرده ای تو این جنگل سرگردون نیست؟ ما برای اینکه جلوی اونا رو بگیریم به این تبدیل شدیم. نمیبینی؟ تمام دعاهات مستجابه. ما بیمار نیستیم، ما راه حلیم. ما درمانیم. به قیمت درخواست شده. همه تون میپردازیم. تو به این پشت کردی و برادرمو کشتی. موقع مرگت بهش فکر کن. من نمی سوزم. ببینم چی داشتی به اون محکوم می گفتی؟ هیچی. چیزی بهت گفت؟ فقط داشت چرند می گفت. می گفت همه تون می میری. بیشتر از من بهت گفت؟ خب فکر کنم فکر کرد من خوشگلم. فکر کنم حتی یه دیوونم چشم داره. نذار این موضوع اذیتت کنه. امشب میمیره. مرسی زگ. تو الان یکی از ما هستی. هر وقت به چیزی نیاز داشتی، لطفاً به هم بگو. شما با من مهربون بودید. داری چی کار میکنی؟ دارم میرم. کاری که وقتی اون مردا رو کشتی باید میکردم. میدونی تصادفی نبود که پیدات کردم. من خیلی دعا کردم و خدا جواب داد. وقتی تو کلبه موندی منو امتحان کرد. درسته مجبورت کردم با هم بیای، ولی میدونستم خدا همینو میخواد. به هم دروغ گفتی. اطرافتو ببین. زنای مسنا، دخترای کوچیک. من یه زن میخواستم که سنش به هم بخوره. ولی زد چیز دیگه ای گفت. ولی تو غسل تعمید شدی. من به کی تعلق دارم؟ تو به همه اهالی اینجا تعلق داری. منم شاید قبلا از خودم حقی نداشتم، اما الان قویم. ازت مراقبت میکنم. همه تون گولم زدید. ببین ما نیاز به بازسازی داریم. بچه های ما رهبرای عالی میشن. همه چی مرتبه؟ آره، حالمون خوبه. خیلی خوب، چی شده؟ یکی از نگهبانا گزارش داده دیوونه ها از شهر خارج شدن. دارم میان سمتمون. چطور فهمیدن اون پیش ماست؟ من نمیدونم.
ولی فهمیدم باید نگهبانه رو دو برابر کنیم. هی میگه دو برابر کنیم، ما همچین نیروی انسانی نداریم. باشون روبرو میشیم. اگه فقط یه دونه از اون عوضی ها وارد بشه خیلی دیر میشه. خیلی خوب، زندانی رو با خودمون میبریم، شاید مجبور شیم اونو معامله کنیم، اونم با همون میاد. باید بگه فکر نکن. تو تصمیم نمیگیری. طوری نیست بن. آخرین باری که دیدمشون به سمت گذرگاه فیلمن میرفتن. صبر کنید، لی وسایل آنها رو بگیر. زود باش. چاقورم بده. دست تو بده. گفتم دست تو بده. واسه اینکه خجالت نکشی منتظر شدم از کمپ بیام بیرون. لطف کردی. به خاطر خودته. تا وقتی اعتمادمو دوباره جلب کنی. حواست بهش باشه. میدونم روستامون عالی نیست، چیزای بدتری هم این بیرون است. این قضیه رو توجیه نمیکنه. پیتر مرد خوبیه، ولی وقتی فکر میره تو کلش فقط بهش وقت بده. مطمئنم که ازش خوشت میاد. انتخاب زیادی ندارم مگه نه؟ نه، من اینطور فکر نمیکنم. اون دیوانه برادرمو کشت، کار درستی نیست بذاریم بره. هیچی برادرتو بر نمیگردونه. این کار امنیت روستامونو تضمین میکنه. برادر دینو نمیخواست. تو دیویدو نمیشناختی؟ نه نمیشناختم. گوش کن، اگه کار امروز خوب پیش نرفت نظر گیر بیافتی. بهتره بمیری تا بذاری اونا با تو برگردن. بریم. پیتر، مسیر علامت گذاری اینجا تموم. خیلی خوب، آدمات کجان؟ بهت گفتم من نمی سوزم. خب هنوز شب نشده. شاید باید برگردی. احساس بدی دارم. نه خبر نداشتم، با خودمون میاریمش. مطمئنی؟ Thank you.
نه زنده میخوایمش. نه آنا صبر کن. آنا دیوید، فکر کردم مردی. اگه پیدات کنن میکشنت. چی کار کنم؟ وقت نداریم، متاسفم. خواهرتم باهاشون بود؟ فرار کرد، توی جنگل گمش کردم. اولین جنگت، این افتخار متعلق به توه. ولش کنی. سرنوشت دست خودته. اونی که میخوای رو انتخاب کن. یا به ما ملحق شو یا خالقتو ببین. بیا تمومش کنیم، تموم شب وقت نداری. آواره ها رو پیدا کنید، بعد بری سراغ بقیه شون توی روستای دریاچه. اونا این جنگ رو آغاز کردن، ولی امشب ما تمومش میکنیم. تو نه. تو خوب انجام دادی. ممنون. ولی خواهرت گذاشتی فرار کنه. من؟ نه ترس، خودتو ثابت کردی، ولی روش ما رو میدونی. بهاش باید پرداخت بشه. میدونم. خوبه. درد؟ درها یقین در زندگی. همه ما در برابر تا اون ایستادیم. ما نمیتونیم ضعف نشون بدیم. میدونم. کافیه. غافلگیرم کردی دختر کوچولو. خفه شو، ازش دور شو. باید خودتو نجات میدادی.
خانواده ایم. اشتباهت اینه که فکر میکنی اون نیاز به نجات دادن داره. چی کار میکنی؟ اونا خانواده منن. میتونی مثل من انتخاب کنی، به ما ملحق شو، میتونیم دوباره با هم باشیم. شما قاتلید. دیوید نبود که اون مردو کشت. دیوید رو سرزنش نمی کنم، تو رو سرزنش می کنم. داره آزادی از قل و زنجیر رو بهت پیشنهاد میده. تو آزاد نیستی، این یه دروغه. نه، دروغ اینه که فکر کنم ضعیف بودم. ترس از تغییر کرده ها. الان دارم از ضعیف دفاع می کنم. تو هیچ وقت ضعیف نبودی. اون داره باهات بازی میکنه. گذشته غباره، ولی آینده خاک روسه. این ماییم که غالب میسازیم. دیوید انتخابشو کرده. سرنوشت دست توه، انتخاب با خودته. دیوید تو برادرمی. دوتا مسیر داری، باید انتخاب کنی. رام انگیزه. سکوتم خودش یه انتخابه. بذارین آخرین امتحانت باشه. پسر ضعیفو تو قبار بذار، جایی که بهش تعلق داره. دیوید خواهش میکنم. گفتم که دست خودته. بکشش یا من میکشم. انتخاب کن. متاسفم. صدای شلیکو شنیدن. باید بری. ما میریم. من باهات نمیام. پیتر، ولی تو زنده ای. برای دومی بار نجاتت دادم. بار سومی در کار نیست. من برگشتم که نجاتت بدم. من به کمکت نیاز ندارم. دارن میان. فرار کن. تو زنده ای؟ گفتم که ازت مراقبت میکنم. باید بریم، بازم دارم میام. باید یه چیزی نشونت بدم. بیا. قشنگه مگه نه؟ اون روستاست؟ آتیش چند ساعتیه که شروع شده. باید برگردیم، ممکنه کسی زنده باشه. من نمیفهمم. خدا طرف ما بود، چطور همچین اتفاقی افتاد؟ خدا کسی رو انتخاب نمی کنه. اون منو انتخاب کرد. کاش این درست بود. واقعا جامعه ما فاسد بود. الان برام روشن شد، میتونم اینو ببینم. ولی من و تو میتونیم یه چیز بهتر بسازیم. نه This is all part of his plan. It has to be. Stop it. We don't want them to hear.
فکر نمی کردم دوباره ببینمت. تو آخرین انتخاب من برای زنده بودن بودی. خوشحالم که می بینمت. کمکم کن بیارمش پایین. بچه ها چی جدید؟ یه هرج و مرج بود. اونا هم سری نبودن. شکنجه، تجاوز. ولی تو زنده موندی. قایم شدم. ولی تونستم همه چیزو ببینم. نتونستم نجاتش بدم. حتی تلاشم نکردم. خب از پیتر چه خبر؟ به حقش رسید. همیشه اینجوری نبود، میدونی؟ بعدش زندگی کم کم عوضت میکنه. دنیا تو رو به آدم بد تبدیل میکنه. خودت این کارا رو کردی. فکر میکنم اگه میمردم آسون تر میشد. ولی خدا ازم دریغ کرد. الان کجا میخوای بری؟ تا حالا اقیانوسو ندیدم. فکر کنم از اونجا شروع کنم. و بعدش چی؟ پیدا کردن آدمی خوب؟ ساختن این زندگی بهتر؟ دیگه وجود نداره. چیزای بدتری تو دنیا نسبت به دیوونه ها وجود داره. هیچ وقت که تغییر کرده رو ندیدی؟ دنبال یه رویا خودتو به کشتن میدی آنا. رویاها به همون امید میدن. و اگه امید نداشته باشیم پس هدف زندگی چیه؟
توسط وبسایت فیلم تو مووی.